ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های گرامی شنیدیم که شاه کسرای نوشین روان را دستور بود با نام محبود. محبود را زن و 2 فرزند بود، وفادار و پرستنده شهریار. شاه بر این خاندان اعتماد کامل داشت و همیشه خورش ها از خان آن برمی داشت. بسا بزرگان رشک می بردند به محبود که بدترینشان زروان بود. هر دم نقشه دشمنی می کشید ولی به مقصد ناپاکش نمی رسید. عاقبت با جهود بنای دوستی برافراخت و با سحر و جادوی او شیر را در کاسه هایی که فرزندان محبود برای شاه می بردند زهر ساخت. پس رو سوی شاه کرد و او را از این حال آگاه. چون فرزندان محبود با امر شاه از آن شهد و شیر خوردند، جان به جان آفرین سپردند. همانا بسیارها از تخمه محبود کشته شد و در دل زروان تخم شادمانی کشته. سالها گذشت و انجمن سخن از سحر و جادو به میان آورد و شاه این کردار اهریمنی را محکوم کرد. زروان گفت که او سحر و جادو را افسانه نمی داند و باور دارد که مرد جادو پرست شیر را با نگاه زهر می گرداند. شاه در این سخن او سری کلابه دید و قصه محبود پرسید. زروان از ترس لرزید و در اندامش علامت گناهکاری آمد پدید. با فرمان شاه به بیان اصل واقعه پرداخت و جهود را گناهگار ساخت. جهودی پای در بند گناه را به گردن زروان افکند. شاه کسری هر دو را بردار سنگسار کرد و مال و چیزشان را به چند تنی که از تخم محبود مانده بود نثار. سپس حکایت خاقان چین کردیم که آشنایی شاه ایران جست و برای او کاروان از هدیه‌های پربها کرد درست. غاطفر نام شاه هیتال با اندیشه آنکه اگر چین و ایران به هم شوند دلهای هیتالیان پرغم شوند بر آن کاروان تاخت و همه را زیر و زبر ساخت. خاقان چین از این آگهی یافته به هیتال لشکر راند و لشکری غاطفر را بر خاک و خون کشاند. بازمانده ایشان فغانیش نام خردمند را شاه خویش انتخابیدند و راهی نجات را در اطاعت به کسری دیدند. اینک ادامه این داستان را بشنوید. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، گلرخسار صفی، نظر یزدانی و بنده. آگاه شدن نوشین روان از کار هیتالیان و لشکر کشیدن به جنگ ایشان.
پس آگاهی آمد به شاه بزرگ، ز خاقان که بود نامدار سترگ. ز حیتال و گردان آن انجمن، که آمد ز خاقان بر ایشان شکن. ز شاه چغانی که با بخت نو، بیامد نشست از بری تخت نو. پراندیشه بنشست شاه جهان، ز گفتار بیدار کارآگهان. به ایوان بیاراست جای نشست، برفتند گردان خسرو پرست. ابا موبدی موبدان اردشیر، چو شاپور و چون یزدگردی دبیر. همه بخردان نماینده راه، نشستند یک سر بری تخت شاه. چنین گفت کسری کی بخردان، جهان دیده و کار کرده ردان. یکی آگهی یافتم ناپسند، سخنهای ناخوب ناسودمند. ز حیتال و ترک و ز خاقان چین، و زان مرزبانان توران زمین. به اندازه لشکر شده است انجمن، ز چاچ و ز ترک و ز چین و ختن. به یک هفته با ترگ و شمشیر کین، ز اسپان نبرداشتند ایچ زین. به فرجام حیتال برگشته شد، دو بهرم مگر خسته و کشته شد. بدان نامداری که حیتال بود، جهان پر از تیغ و گوپال بود. شگفت است کامد بر ایشان شکست، سپهبد مباد ایچ بارای پست. اگر غاطفر داشتی هوش و رای، نبردی سپهر آن سپه را ز جای. چی شد مرز حیتالیان پر ز شور، بجستند از تخم بهرام گور. نواین یکی شاه بنشاندند، سراسر بر او آفرین خواندند. نشسته از خاقان بدین روی چاج، سرافراز با لشکر و گنج و تاج. ز خویشان ارجاسپ و افراسیاب، به جز مرز ایران نبیند به خواب. ز پیروزی لشکر غاطفر، همی برفرازد ز خورشید سر. سزد گر نباشیم هم داستان، که خاقان بخواند چنین داستان. کشانی زمین پادشاهی مراست، که دارند از او چینیان پشت راست. همه زیر دستان از ایشان برنج، سپرده بدیشان تن و مرز و گنج. چی بینید یک سر کنون اندرین، چی سازیم با ترک و خاقان چین. بزرگان داننده برخاستند، همه پاسخش را بیاراستند. گرفتند یک سر بر او آفرین، که ای شاه نیکختر و پیشبین. همه مرز حیتال آهرمنند، درویند و این مرز را دشمنند. بر ایشان سزد هرچه آید ز بد، هم از شاه گفتار نیکو سزد. از ایشان اگر نیستی کین و درد، جز از خون آن شاه آزاد مرد. بکشتند پیروز را ناگهان، چنان شهریار چراغ جهان. مبادا که باشند یک روز شاد، که هرگز نخیزد ز بیداد داد. چنین است با دفره دادگر، همه بدکنیش را بداید بسر. ز خاقان اگر شاه راند سخن، که دارد بدل درد کینی کهن. سزد گر ز خویشان افراسیاب، بدآموز دارد دو دیده پرآب. و دیگر که پیروز شد دل گرفت، اگر زو بترسی نباشد شگفت. ز حیتال و از لشکر غاطفر،
مکن یاد و تیمار ایشان مخور. ز خویشان ارجاسپ و افراسیاب، ز خاقان که بنشست از آن روی آب. بر روشن روان کار ایشان بساز، توی بر جهان شاه گردن فراز. فروغ از تو گیرد روان و خرد، انوشه کسی که خرد پرورد. تو داناتری از بزرگ انجمن، نباید فرزانه و رایزن. تو را زیبد اندر جهان تاج و تخت، که با فر و اورنگی و رای و بخت. اگر شاه سوی خراسان شود، از این پادشاهی هراسان شود. هر آنگه که به شاه بینند و بوم، زمان تا زمان لشکر آید ز روم. از ایرانیان باز خواهند کین، نماند بر و بوم ایران زمین. نه کس پای بر خاک ایران نهاد، نه زین پادشاهی به بد کرد یاد. اگر شاه را رای کین است و جنگ، از او رام گردد به دریا نهنگ. چو بشنید از ایرانیان شهریار، ز صلح و ز پرخاش و از کارزار. بدانست شاه جهان کد خدای، که اندر دل بخردان چیست رای. کسی را نبود رزم را آرزوی، به بزم و بناز اندرون کرده خوی. چنین داد پاسخ کز ایزد سپاس، کزو دارم اندر دو گیتی هراس. که شیران از آسایش و خواب و خورد، فراموش کردند گردی نبرد. شما را از آسایش و بزمگاه، گران شد بدینسان سر از رزمگاه. تن آسان شود هر که رزم آورد، ز رزم آنگه باز بزم آورد. به نیروی یزدان سری شاه را، بسیچیم یک سر همه راه را. به سوی خراسان کشم لشکری، بخوانم سپاه ز هر کشوری. چونین نامداران و گردان که هست، ببندیم کوس از بری پیل مست. نه حیتال خواهم نه خاقان چین، که بر بوم ایران کنند آفرین. جهان از بدان پاک بیخو کنم، بداد و دهش کشور نو کنم. همه نامداران فرو ماندند، به پوزش برو آفرین خواندند. که ای شاه پیروزی با فر و داد، زمانه به فرمان تو شاد باد. همه نامداران تو را بنده ایم، به فرمان و رایت سرافگنده ایم. هر آنگه که فرمان دهد کارزار، نبیند ز ما کاهلی شهریار. وز آن پس چو بنشست با رای زن، دلیران سراسر شدند انجمن. همی رای زد شاه تا ماه نو، برآمد نشست از بری گاه نو. بدیدند بر چهره شاه ماه، خروش برآمد ز درگاه شاه. چو برزد سر از کوه رخشان چراغ، زمین شد به کردار زرین چناغ. تو گفتی که جام ز یاقوت زرد، نهادند بر چادری لاژورد. خروش آمد و ناله گاودوم، ببستند بر پیل روی نخوم. دمادم به لشکرگه آمد سپاه، تبیر از زنان برگرفتند و راه. به درگاه شد یزد گردی دبیر، ابا رای زن موبدی اردشیر. نبشتند نامه به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. که شد شاه با لشکر و ساز رزم، شما کهتری را مسازید بزم. نفرمود نامه به خاقان چین، فغانیش را هم نکرد آفرین.
لشکر کشیدن نوشین روان برای جنگ خاقان چین. یکی لشکر از مداین براند که روی زمین جز به دریا نماند. ز گرد سپاهش زمین تیره شد، همه دیده از دیدنش خیره شد. زمین کوه تا کوه یکسر سپاه، درفش جهاندار بر قلبگاه. یکی لشکر سوی گرگان کشید که گشت آفتاب از جهان ناپدید. بیاستود چند ز بهر شکار، همه گشت در کوه و در مرغزار. به سوغد اندرون بود خاقان که شاه، به گرگان همی رای زد با سپاه. ز خویشان ارجاس به افراسیاب، شد از سوغد یکسر چو دریای آب. همی گفت خاقان سپاه مرا، زمین بر نتابد نگاه مرا. از ایدر سپه سوی ایران کشم، به نزدیک دشت سواران کشم. همه خاک ایران به چین آورم، همه تازیان را بدین آورم. نمانم که کس تاج دارد نه تخت، نه آیین شاهی نه کشور نه بخت. همه بود یک چند با گفتگوی، جهانجوی با لشکر و آبرو. چونین تا بیامد ز شاه آگهی، کز ایران بجنبید با فرهی. و آن وقت پیروز آن دستگاه، ز دریا به دریا کشیده سپاه. بپیچید خاقان چو آگاه شد، بر رزم اندرش رای کوتاه شد. پراندیشه بنشست با رای زن، بزرگان لشکر شدند انجمن. سپهدار خاقان به دستور گفت که این آگهی خوار نتوان نهفت. شنیدم که کسری به گرگان رسید، همه روی کشور سپه گسترید. ندارد همانا ز ما آگهی، دیگر تارک از رای دارد تهی. ز چین تا به جیحون سپاهی من است، جهان زیر پر کلاهی من است. مرا پیش او رفت باید به جنگ، بپوشد درنگ آتشی نام و ننگ. گماند کزو بگذری راه نیست، وگر در زمانه جزو شاه نیست. بیاگاهد اکنون چو من رزم جوی، شوم با سواران چین پیش اوی. خردمند مرد به خاقان چین چنین گفت که شهریار زمین، تو با شاه ایران مکن رزم یاد. مده پادشاهی و لشکر به باد. ز شاهان نجوید کسی جای او، مگر تیره گردد دل و رای او. که با فر او تخت را شاه نیست، به دیدار او بر فلک ماه نیست. همه باش خواهد ز هند و ز روم، ز جایی که گنج است و آباد بوم. خداوند تاج است و زیبای تخت، جهاندار بیدار و پیروز بخت. چو بشنید خاقان ز موبد سخن، یکی رای شایسته افکند بوم. چنین گفت با کاردان راه جوی، که این را چه بیند خردمند رو. دو کار است پیش آمده ناگزیر، که خاموش نشاید بودن خیر خیر. چو از رزم او بار جز رنج نیست، به از بر پراکندن گنج نیست. ز دینار پوشش نیاید نخورد، نه گستردنی روزی ننگ و نبرد. بدو ایمنی باید و خوردنی، همان پوششی نغز و گستردنی. هر آن کس که از بد هراسان شود، درم خار گیرد تن آسان شود. نامه خاقان چین به نزد نوشین روان.
ز لشکر سخنگوی 10 برگزید، که هم گوید و گفته داند شنید. یکی نامه بنویشت با آفرین، سخندان چینی به آیین چین. برفتین خرد یافته 10 سوار، دهان پر سخن تا در شهریار. به کسری چو برداشتند آگهی، بیاراست ایوان شاهنشهی. بفرمود تا پرده برداشتند، به درگاهشان شاد بگذاشتند. برفتند هر 10 بر شهریار، ابا نامه و هدیه و بانثار. جهاندار چون دید بنواختشان، ز خاقان بپرسید و بنشاختشان. نهادند سر پیش او بر زمین، بدادند پیغامی خاقان چین. به چینی یکی نامه بود بر حریر، فرستاده بنهاد پیش دبیر. جوان یزدگرد آن به خواندن گرفت، از او انجمن ماند اندر شگفت. سری نامه بود از نخست آفرین، ز دادار بر شاه ایران زمین. دیگر سرفرازی و گنج و سپاه، سلیح و بزرگی نمودن به شاه. 3 دیگر سخن آن که فغفور چین، مرا خواند اندر جهان آفرین. مرا داد به آرزو دخترش، نجویند جز رای ما لشکرش. وزان هدیه کز پیش نزدیک شاه، فرستاد و هیتال بسته براه. بدان کینه رفتم من از شهر چاچ، که بستانم از غاطفر گنج و تاج. بدان گونه رفتش ز گلزریون، که شد لعلگون آب جیحون ز خون. ز پیروزی شاه و مردانگی، خردمندی و شرم و فرزانگی. چو آگاهی آمد به ما چین و چین، به گوینده برخواندم آفرین. همه دوستی جستم اندر نهان، که باشد ابا شهریاری جهان. چون نامه بشنید و گفتاری او، بزرگی و مردی و بازاری او. فرستاده را جایگه ساختند، ستودند بسیار بنواختند. چو خان و می آراستی میگسار، فرستاده را خواستی شهریار. ببودند 1 ماه نزدیک شاه، به ایوان و بزم و نخچیرگاه. یکی بارگه ساخت روز بدشت، ز گرد سواران هوا تیره گشت. همه مرزبانان زرین کمر، بلوجی و گیلی به زرین سپر. سراسر بدان بارگاه آمدند، پرستنده نزدیک شاه آمدند. چو 300 ز بالای زرین ستام، ببردند و شمشیر زرین نیام. درخشیدنی تیغ و ژوپین و خشت، تو گفتی به زر اندر آهن سرشت. به دیبا بیاراسته پشت پیل، برو تخت پیروزه مانند نیل. زمین پر خروش و هوا پر ز جوش، همه کر شدی مردمی تیزگوش. ز دشتی سواران نیزه گذار، برفتند یکسر بر شهریار. فرستاده برده و هند و روم، ز هر شهریار به آباد بوم. به چینی نمود آن که شاهی کراست، ز خورشید تا پشت ماهی کراست.
به دشت اندر آوردگه ساختند. سواران جنگی همه تاختند. هوا پر شد از جوش و گردی سوار، زمین پر شد از آلتی کارزار. به کوپال و تیغ و به تیر و کمان، بگشتند گردن کشان یک زمان. همه دشت ژوپینور و نیزدار، به یک سو پیاده به یک سو سوار. فرستادگان را ز هر کشوری، ز هر نامداری و هر مهتری. شگفت آمد از لشکر و سازی او، همان چهره و نام و آوازی او. حدیثی فرستادگان در نهان، بگفتند با شهریاری جهان. به گنجور فرمود پس شهریار، که آرد به دشت آلتی کارزار. بیاورد خفتان و خود و زره، بفرمود تا بر کشاید گره. کشاده بر گرد زورآزمای، نبرداشتی جوشن او ز جای. همان خود و خفتان و کوپال اوی، نبرداشتی جز بر و یال اوی. ز لشکر کمانکش نبودی چوی، نه از نامداران چنو جنگ جوی. با آوردگه رفتی چون پیلی مست، یکی گرزه گاو پیکر به دست. به زیر اندرون باره گام زن، ز بالای او خیره گشت انجمن. خروش آمد و ناله کرنای، هم از پشت پیلان چرنگی درای. تبیره زنان پیش بردند سنج، زمین آمد از نعل اسپان برنج. شهنشاه با خود برگستوان، چپ و راست گردان و پیچان اینان. پرستندگان خواندند آفرین، یکایک نهادند سر بر زمین. به ایوان شد از دشت شاه جهان، یکایک برفتند با او مهان. فرستادگان یک به دیگر براز، بگفتند کین شاه گردن فراز. هنر جوید و هم بپیچد اینان، به گردان لشکر نماید سنان. هنرها که بنمودمان شهریار، از او داشت باید به دل یادگار. چو هر کس برفتی بر شاه خویش، سخن داشتی یاد و همراه خویش. بگفتی که چون شاه نوشین روان، به دیده ندیده است پیر و جوان. پاسخ نامه خاقان چین از نوشین روان. بفرمود تا پیش او شد دبیر، ابا موبدی موبدان اردشیر. به قرطاس برنامه خسروی، نویسنده بنوشت بر پهلوی. قلم چون درخ را به عنبر بشوست، سری نامه کرد آفرین از نخوست. بدان دادگر کو سپهر آفرید، بلندی و ژرفی و مهر آفرید. همه بندگان او پادشاست، خرد بر توانایی او گواست. نفس جز به فرمان او نگذرد، پی مور به او زمین نسپرد. از او خواستم تا مگر آفرین، رساند ز ما سوی خاقان چین.
نخست آن که گفتی زی هیتالیان، کزان گونه بستند بدرامیان. به بیدادبر خیره خون ریختند، به دام نهاده براویختند. اگر بدکنیش زور دارد چو شیر، نباید که باشد به یزدان دلیر. چو ایشان گرفتند راه پلنگ، تو پیروز گشتی بر ایشان به جنگ. و دیگر که گفتی ز گنج و سپاه، ز نیروی فغفور و تخت و کلاه. کسی که از بزرگی زند داستان، نباشد خردمند هم داستان. تو تخت بزرگی ندیدی نه تاج، شگفت آیدد لشکر و مرز چاچ. چونین با کسی گفت باید که گنج، نبیند نه لشکر نه رزم و نه رنج. بزرگان گیتی مرا دیدند، کسی کم ندیدند بشنیدند. که دریای چین را ندارم به آب، شود کوه از آرام من پرشتاب. سراسر زمین زیر گنج من است، کجا خاک و آب است رنج من است. سه دیگر کجا دوستی خواستی، و پیوند ما دل بیاراستی. همه بزم جویی مرا نیست رزم، نخرد کسی رزم هرگز و بزم. و دیگر که با نام بردار مرد، نجوید خردمند هرگز نبرد. به ویژه که خو کرده باشد به جنگ، گهی رزم جستن نجوید درنگ. بسی دیده باشد دری کارزار، نخواهد گهی رزم آموزگار. دل خویش باید که در جنگ سخت، چنان رام دارد که با تاج و تخت. تو را یار بادا جهان آفرین، بماناد روشن کلاه و نگین. نهادند برنامه بر نام شاه، بیاراست آن خسروی تاجگاه. بر رسمی کیان خلعت آراستند، فرستاده را پیش او خواستند. ز پیغام هرچش به دل بود نیست، به گفتار بر نامه بفزود نیست. به خوبی برفتند از ایوان شاه، ستایش کنان برگرفتند راه. رسیدند پس پیش خاقان چین، سراسر زبانها پر از آفرین. جهان دیده خاقان بپردخت جای، بیامد بر تخت او رهنمای. فرستادگان را همه پیش خواند، ز کسری فراوان سخنها براند. نخست از هوش و دانش و رای او، ز گفتار و دیدار و بالای او. دیگر گفت چند است با او سپاه، و ز ایشان کی دارد نگین و کلاه. ز داد و ز بیداد و از لشکرش، هم از کشور و گنج و از افسرش. فرستاده گویا زبان برگشاد، همه دیده ها پیش او کرد یاد. به خاقان چنین گفت که ای شهریار، تو او را بدین زیر دستی مدار. بدین روزگاری که ما نزد اوی، ببودیم شادان دل و تازه روی. به 100 روزگاران کم آید چنوی، سپهدار و فرزانه و تازه روی. به ایوان بزم و به رزم و شکار، ندیدیم هرگز چنو شهریار. به بالای سرو است و همزور پیل، به بخشش کفش همچو دریای نیل. چو برگاه باشد سپهری وفاست، در آوردگه چون نهنگ بلاست. اگر تیز گردد بغورد چو ابر، از آواز او رام گردد هزبر. وگر می گسارد با آواز نرم، همه دل ستاند به گفتار گرم. خجسته سروش است برگاه و تخت، یکی بارور شاخ زیبا درخت. همه شهر ایران سپاهی ویند، پرستندگانی کلاهی ویند. چو سازد به دشت اندرون بارگاه، نگنجد همه در جهان آن سپاه. همه گرزدارانش زرین کمر، همه پیشکارانش با زیب و فر. ز پیلان و از پایه تخت عاج، ز اورنگ و از یاره و طوق و تاج. کس آیین او را نداند شمار، به گیتی جز از دادگر کردگار.
اگر دشمنش کوه آهن شود، بری خشم او نوک سوزن شود. هر آن کس که سیر آید از روزگار، شود تیز و با او کند کارزار. نامه خاقان درباره دادن دختر خویش را به نوشین روان. چو خاقان چین آن سخنها شنید، بپژمرد و شد چون گل شنبلید. پر از درد بنشست با رایزن، چنین گفت با نامدار انجمن. با اندیشه در کار بیشی کنیم، بسازیم و با شاه خویشی کنیم. پسی پرده ما بس دخترند، که بر تارک بانوان افسرند. یکی را به نام شهنشه کنیم، ز کاری وی اندیشه کوته کنیم. چو پیوند سازیم با او به خون، نباشد کس او را به بد رهنمون. یکی هدیه ساخت کاندر جهان، کسی آن ندید از کهان و مهان. دبیر جهان دیده را پیش خواند، سخن هرچی بودش به دل بر بیراند. نخست آفرین کرد بر کیردگار، توانا و دانا و پروردگار. خداوند کیوان و خورشید و ماه، خداوند پیروزی و دستگاه. ز بنده نخواهد جز از راستی، نجوید به داد اندرون کاستی. وزو باد بر شاه ایران درود، خداوند شمشیر و کوپال و خود. خداوند دانایی و تاج و تخت، ز پیروزگر یافته کام و بخت. بداند جهاندار خسرو نژاد، خردمندی با سنگ و فرهنگ و داد. که مردم به مردم بود ارجمند، اگر چند باشد بزرگ و بلند. فرستادگان خردمند من، که بودند نزدیک و پیوند من. از آن بارگه چون بدین بارگه، رسیدند و گفتند چند ز شهر. ز داد و خردمندی و بخت اوی، ز تاج و سرافرازی و تخت اوی. چنان آرزو خواست از فر اوی، که باشیم در سایه پر اوی. گرامی تر از خون دل چیز نیست، خردمند فرزند با دل یکی است. یکی پاک دامن که آهسته تر، نکوتر به دیدار و شایسته تر. بخواهد ز ما گر پسند آیدش، همانا که این سودمند آیدش. نباشد جدا مرز ایران ز چین، فزاید ز ما در جهان آفرین. پس اندر نوشتند چینی حریر، ببردند با مهر پیش وزیر. سه مردی گرانمایه و چرب گوی، گزین کرد خاقان ز خویشان اوی. برفتند از آن بارگاهی بلند، به ایران به نزدیک شاهی بلند. نشست از بر تخت پیروزه شاه، ز یاقوت بنهاد بر سر کلاه. بفرمود تا موبدان و ردان، نشستند با نامور بخردان. چنین گفت کان نامه بر حریر، بیارید و بنهید پیش دبیر. همه نامداران نشستند گیر، خرامان بر شاه شد یزدگیر. چو آن نامه بر شاه ایران بخواند، یکی انجمن در شگفتی بماند. ز بس خوبی و پوزش و آفرین، که پیدا شد از گفتی خاقان چین. هم از سرفرازان پرهیزگار، ستایش گرفتند بر شهریار. چو بشنید شاه آن سخنهای گرم، ز گردان چینی به آوای نرم. چنین داد پاسخ که خاقان چین، بزرگ است و با دانش و آفرین. با فرزند پیوند جوید همه، رخ دوستی را بشوید همه. هر آن کس که دارد روانش خرد، به چشم خرد کارها بنگرد. بسازیم یک رای فرخ نهیم، سخن هرچه گفت است پاسخ دهیم. چنان باید اکنون که خاقان چین،
کند از دل خود بدین بهگزین. یکی را فرستیم که دارد خیرت، شبستان او سر به سر بنگرد. یکی برگزیند که نامی تر است، به خاقان چین بر گرامی تر است. ببیند که تا چون پدر مادرش، بودست از نژاد کیان گوهرش. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.